back to another video with me. My name is Hania from English department of Nوردویچ. I hope you're doing well. In previous videos, we talked about prepositions of time, and today we're gonna go on with prepositions of the places. سلام بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. من هانی هستم از قسمت انگلیسی صفحه نوردویچ. توی ویدیو قبلی اگه یادتون باشه راجع به حروف اضافه مربوط به زمان صحبت کردیم. امروز قراره راجع به حروف اضافه مربوط به مکان صحبت کنیم. So let's dive in. As we already said, we got 3 prepositions here. In, on, at. As I mentioned, in is more general, on was in the middle, and at was more specific. If you don't remember the prepositions, please go back to previous video and review it. همونطور که توی ویدیو قبلی گفتم بچه ها، این در مورد یه چیز کلی صحبت میکنه، آن کلیتش کمتره و ات یه ذره مخصوص تره. اگه یادتون رفته حتما برید ویدیو قبلی رو نگاه کنید که یه دوره‌ای بشه واسهتون. خب وقتشه که شروع کنیم. Let's get started. In. خب بریم که دوباره مثل ویدیو قبلی از حرف اضافه in شروع کنیم. Number 1. In is used to talk about countries. بچه ها وقتی میخوایم در مورد کشورها صحبت کنیم از این استفاده میکنیم. مثلا میخوام بگم من تو ایرانم، من تو نمیدونم من توی کجام، توی آمریکام، از این استفاده میکنیم. راستی از این برای شهرها هم میتونیم استفاده کنیم. مثلا میتونیم بگیم من تو تهرانم. For example, I am in Turkey. من توی ترکیه‌ام. We also use in to talk about cities. Very general one. For example, in Tehran, in Istanbul, or I can say I live in Izmir. من تو ازمیر زندگی میکنم. Now let's move on to number 2. After cities and countries, we also use in for neighborhoods and large areas. بچه‌ها بعد از شهر و کشور، حالا همینجوری یه ذره داریم کوچیک کوچیک میشیم، رسیدیم به چی؟ رسیدیم به مناطق یا مناطق بزرگ. مثلا تجریش، نیاوران، یافتاباد. Look at this example. He lives in تجریش. اون توی منطقه تجریش زندگی میکنه. Now let's move on to number 3. We use in for enclosed spaces. بچه ما از این واسه، یعنی منظورم از حرف اضافه اینه، برای فضاهای بسته استفاده میکنیم. مثلا تاکسی، ماشین که یه فضای کوچیکیه که تو باید بری توش و جمع بشی و بشینی. But bear in mind that we don't use in for bus or train. حواستون باشه نکته خیلی مهم اینجا اینه که این رو فقط واسه تاکسی و ماشین استفاده میکنید. منظورم از وسایل نقلیه است. یعنی یهو نیاید این رو واسه اتوبوس یا قطار استفاده کنید. Have a look at this example. I get in the car. من سوار ماشین میشم. Okay, let's go for number 4. We also use in for
classroom, box or house. Like in the classroom, in a box, in a house. بچه‌ها واسه خونه، کلاس یا همون جعبه هم باید از حرف اضافه این استفاده کنیم. And finally, we use in for books and newspapers. بچه‌ها واسه کتاب و روزنامه هم از حرف اضافه این استفاده میکنیم. مثلا میتونیم بگیم in dictionary or we can say in Times, in New York Times, تو مجله New York Times. Have a look at this example. I saw this word in the dictionary. من این کلمه رو توی فرهنگ لغت دیدم. پس از این واسه کتاب و مجله و روزنامه هم میتونیم استفاده کنیم. مثلا وقتی میخوایم بگیم فلان چیز تو فلان مجله بود. Okay, now let's move on to next preposition. On. حالا بریم که راجع به آن صحبت کنیم. همونطور که بهتون گفته بودم نسبت به این کلیتش کمتره. As I mentioned before, this is less general comparing to in. Number 1, we use on to talk about streets, roads or avenue. بچه ما از آن برای خیابون، جاده، حالا یا کوچه استفاده میکنیم. For example, on Fleet Street, در خیابان فلیت. On 6th Avenue, در خیابان ششم. On the George Road, در جاده جورج. Number 2, we use on to talk about surfaces. ما از آن واسه سطوح استفاده میکنیم. منظور از سطح چیه اینجا؟ بچه سطحی که مثلا سقف، مثل کف، مثل سطح میز. ما برای اینا هم از آن استفاده میکنیم. For example, on the floor, on the ceiling, or my cell phone is on the desk, or my book is on the table. یعنی چجوری بگم؟ کتابم روی میزه. My cell phone is on the desk. گوشیم روی میزه. Or on the floor. روی زمین. On the ceiling. روی سقف. We also use on to talk about the floor of the building or the number of the floor. بچه ما از آن واسه این که بگیم مثلا طبقه چندم هست هم استفاده میکنیم. For example, my office is on the second floor. آفیس من یا همون دفتر کار من در طبقه دومه. حالا بریم ببینیم بعدی چیه. شماره 4 خیلی مهمه. Okay, important, pay attention. Number 4, we use on to talk about public transportation or public transport. ما از آن واسه حمل و نقل عمومی استفاده میکنیم. ولی نه تاکسی، نه ماشین. واسه اتوبوس، قطار، هواپیما. این مهمه بچه ها. For example, on the bus, on the train, on the plane. I get on the bus. Don't say I get in the bus. Okay? پس من سوار اتوبوس میشم ولی با چی؟ با حرف اضافه آن سوار میشی، نه با حرف اضافه این. این فقط واسه ماشین و تاکسی بود. And finally, we use on for communications and media. و در نهایت ما از این آن واسه چی استفاده میکنیم؟ واسه
رسانه استفاده میکنیم، واسه ارتباطات از آن استفاده میکنیم. حالا چطوری؟ Look at these examples. On TV, on Instagram, on YouTube. مثلا میخوای بگی من تو اینستاگرام به فلانی مسیج دادم، نه یا بگو این اینستاگرام. That's wrong. این غلطه. حتما باید از حرف اضافه on استفاده کنی. Look at this example. I was on radio last week. یعنی من تو رادیو بودم هفته پیش. حالا این تو رادیو بودن منظورشون خود رادیو نیست که توش رفته باشی. منظورش اینه که من برنامه داشتم تو رادیو، آنلاین بودم تو رادیو و یه برنامه داشتم و شاید حالا از من مصاحبه میشد یا من خودم مصاحبه کردم از کسی. خلاصه که واسه رسانه و فضای مجازی و اینجور داستانا از این استفاده نکن. حرف اضافهش آنه. حتی برای اخبارم باید آن بگی. مثلا میتونی بگی on the news. Okay? نه یا بگی in the news ها. On the news. Alright, so that's the end of our first part. We will talk about at in our next videos. خب بچه‌ها، این بود از قسمت اول حروف اضافه مربوط به مکان. یکی دیگه از حروف اضافه مونده، اونو توی ویدیو بعد حتما براتون توضیح میدم. از اینکه تا اینجای ویدیو همراه ما بودید ازتون تشکر میکنم و یادتون نره اگر ویدیوهای ما رو دوست دارید حتما با لایک کردن و کامنت گذاشتن از ما حمایت کنید و وارد کانال ما بشید، عضو کانال ما بشید تا ویدیوهای دیگر رو هم از دست ندید. So again, thanks for watching and see you guys in my next videos. تا ویدیوهای دیگه بدرود. روز خوبی داشته باشید.